عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی اتهام تلاش برخی اتباع ایرانی برای حمله به سفارت اسرائیل در لندن رو رد کرده و اون رو داستان سرایی رسانه‌ای خونده. عراقچی گفته جمهوری اسلامی هیچ دخالتی در این ماجرا نداشته و از مسیر دیپلماتیک هم اطلاعی دریافت نکرده. عراقچی همچنین مدعی شده که زمانبندی ماجرا و رفتار بریتانیا نشانگر پشت پرده مشکوکه و طرف‌های ثالث در پی انحراف دیپلماسی و تشدید تنش هستند. اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل با اشاره به حملات اخیر این کشور به بیروت هشدار داد اونچه در بیروت با حزب الله انجام شد در تهران هم تکرار میشه. او همچنین تهدید کرد در صورت ادامه حملات حوثی‌های یمن پاسخ اسرائیل شدید و کوبنده خواهد بود. این اظهارات بعد از اون مطرح شد که ترامپ اعلام کرد آمریکا بمباران مواضع حوثی‌ها رو متوقف کرده، اما حوثی‌ها گفتند این توافق شامل اسرائیل نمیشه. در واکنش اسرائیل فرودگاه صنعا رو هدف قرار داد و جمهوری اسلامی رو به حمایت از حوثی‌ها متهم کرد. بر اساس اطلاعات رسیده به من و تو، فرزانه قره حسنلو زندانی سیاسی در بند 5 زندان وکیل‌آباد مشهد تحت شرایط غیر انسانی نگهداری میشه. در بند قفل شده و او به همراه خانم فاطمه سپهری و زهرا کهنه‌کار از دیدن نور خورشید و نظافت محیط محروم هستند. علاوه بر این کارت خریدش مسدود شده و مجبور به استفاده از آب آلوده زندان. خانم قره حسنلو که پیشتر به دلیل تومور مشکوک به سرطان عمل جراحی کرده اکنون دچار دیسک کمر، آرتروز فک و گردن شده. برزان محمدی فعال سیاسی مشروطه خواه و زندانی سیاسی سابق در پی سقوط از ساختمانی 3 طبقه در گنبد کاووس جان خودش را از دست داد. رضا مهرگان زندانی سیاسی سابق با انتشار این خبر در شبکه اجتماعی اکس نوشت به جرأت یکی از شجاع‌ترین مبارزانی که می‌شناختم ایشان بود. آقای مهرگان در ادامه نوشته هنوز علت دقیق این حادثه مشخص نشده. به گزارش رسانه‌های داخلی زهرا میرزایی مجری و کارشناس شبکه افق صدا و سیمای جمهوری اسلامی سه‌شنبه در خانه مادرش واقع در شهرک راه آهن تهران به قتل رسیده. رسانه‌ها گزارش دادن عامل این قتل پسرخاله او به نام بهزاد بوده که انگیزش سرقت طلاهای مقتول بوده. بر اساس گزارش‌ها روز حادثه بهزاد پسرخاله مقتول با بهانه دریافت مشاوره خانوادگی به منزل او رفته و با چکش که همراهش داشته ضربه‌ای به سر او وارد میکنه و او رو به قتل میرسونه. رسانه‌ها نوشتن پلیس آگاهی تهران بهزاد پسرخاله مقتول رو همان شب در منزلش در شرق تهران دستگیر کردن و طلاهای سرقت شده از او کشف شده. در ادامه تنش بین اسلام آباد و دهلی نو عطاالله طرار وزیر اطلاعات پاکستان در گفتگو با اسکای نیوز اعلام کرد که نیروهای کشورش تأسیسات نظامی هند رو در امتداد مرز مورد مناقشه هدف قرار داده و 40 تا 50 سرباز هندی در این درگیری‌ها کشته شدند. پاکستان همچنین به دلیل حملات پهپادی هند تمامی فرودگاه‌های خودش رو تعطیل کرده. در واکنش وزیر دفاع هند اظهار داشت که در حملات هدفمند ارتش این کشور به خاک پاکستان به گفته او 100 تروریست کشته شدند و هشدار داد که هند از هر گونه اقدام تلافی جویانه پاکستان عقب نشینی نخواهد کرد. در جریان سفر شی جین پینگ به مسکو، رؤسای جمهور چین و روسیه بر همکاری برای ایفای نقش ویژه قدرت‌های جهانی و حمایت از جهانی سازی برابر تاکید کردند. شی گفته پکن و مسکو از حقوق کشورهای در حال توسعه دفاع می‌کنند. پوتین هم ضمن استقبال از ژی همکاری دو کشور رو در راستای رفاه ملت‌ها خونده و مدعی شده این همکاری علیه هیچ کشور ثالثی نیست. ژی برای شرکت در مراسم 80مین سالگرد پیروزی شوروی بر آلمان نازی به مسکو رفته. احمدالشهر رئیس دولت انتقالی سوریه در نخستین سفر اروپایی خودش بعد از سرنگونی رژیم بشار اسد روز چهارشنبه در کاخ الیزه با امانوئل مکرون دیدار کرد. رئیس جمهور فرانسه در این دیدار از الشهر خواست که از همه مردم سوریه بدون تبعیض محافظت کنه و عاملان خشونت‌های اخیر علیه دروزی‌ها و علوی‌ها رو تحت پیگرد قرار بده. مکرون همچنین احتمال لغو تدریجی تحریم‌های اتحادیه اروپا رو مطرح کرد، مشروط به تثبیت شرایط در سوریه. احمدالشهر با مجوز ویژه سازمان ملل و با همراهی وزرای دولت خودش به پاریس سفر کرده.
شرکت والت دیزنی اعلام کرده که در همکاری با گروه میرال نخستین شهر بازی خود در خاورمیانه رو در جزیره یس ابوظبی احداث خواهد کرد. این پارک با طراحی کاملا نوین شامل جاذبه‌های کلاسیک و مدرن دیزنی، رستوران‌ها، فروشگاه‌ها و فضاهای تفریحی متنوع خواهد بود. هنوز تاریخ دقیقی برای افتتاح اعلام نشده، اما ساخت اون بین 4 تا 6 سال طول خواهد کشید. شرکت والت دیزنی اعلام کرده که امارات متحده عربی در فاصله پروازی 4 ساعته از 1/3 جمعیت جهان قرار داره و این کشور رو به دروازه‌ای مهم برای گردشگری تبدیل میکنه. بله، اون اماراتی که اگر انقلاب پیش نیامده بود الان جزیره کیش حداقل الان میتونست نقش رو در منطقه بازی بکنه. دقیقاً. اما امروز ساعات کاری جدید به بانک‌ها اعلام شده. 6:30 صبح تا 1 بعد از ظهر. طبق اعلام سخنگوی دولت تغییر ساعت کاری از 6 صبح تا 1 بعد از ظهر از شنبه عملی میشه و به دغدغه‌های روزانه مردم افزوده و پرسش‌های بسیاری رو فراروی شهروندان قرار داد. سخنگوی دولت پزشکیان گفته بوده دولت برای ناترازی انرژی و ناترازی‌های دیگر به زمان نیاز داره. علی آبادی وزیر نیروی پزشکیان با مطرح کردن این ادعا که اکنون در شرایط نسبتاً خوبی در مقایسه با خیلی از کشورها قرار داریم، مدعی شده که در ردیف 16 کشور جهان قرار داره جمهوری اسلامی که سرمایه‌گذاری خوبی در توسعه صنعت برق داره و در مقایسه با بسیاری از کشورها پیشتاز هم هست. و قطعی‌های برق خانگی وزیر گفته حداکثر 2 ساعت خواهد بود روزانه. امروز همچنین مسئله تبعیض در مناطقی از پایتخت در مسئله قطعی برق برجسته شد. بررسی میدانی روزنامه هم‌میهن نشون میده مناطق جنوبی و حاشیه تهران بیش از نواحی مرکزی و شمالی با قطعی برق روبرو هستند. در فروردین و اردیبهشت امسال بیش از 75% خاموشی‌ها در ساعات اوج مصرف مربوط به شهرستان‌های جنوبی و غربی استان تهران بوده، در حالی که میزان قطعی در مناطق مرکزی و شمالی تقریباً 0 گزارش شده. یکی از ساکنان شهرک گلستان در جنوب تهران گفته تقریبا روزی 2 بار برق محلشون قطع میشه، حتی شبا هم آب ندارن. از سوی دیگه این خاموشی ها کارگاه‌های صنعتی در اطراف تهران رو هم زمینگیر کرده. صنایعی مثل مبل سازی و جوشکاری در شهریار، پاکتشت و برامین و دیگر مناطق حاشیه‌ای برای ادامه فعالیت به برق دائم نیاز دارن و قطعی‌ها باعث زیان اقتصادی شده. ما برای اینکه شرایط رو بررسی بکنیم از خانم روشنک آسترکی روزنامه‌نگار و تحلیلگر دعوت کردیم که همراه ما بشن. خیلی این مسئله تغییر ساعت کاری در حالی از ابهام مثل بسیاری از سیاست‌هایی که دولت اعلام میکنه مردم کی بیدار بشن که ساعت 6 صبح کارمند بتونه بره سر اصلا من برام یه سوالی که اینجا پیش اومده آنیتا این هستش که حالا کارمندان گیریم کارشونه باید برن حقوق دریافت میکنن باید سر کار باشن، ولی آیا ارباب رجوعی واقعا حاضر هست که 6 صبح بره به یه اداره مثلا ثبت احوال بانک بخواد رجوع کنه؟ خوابیدن تو اون زمان یا هم میذارن در 12 مثلا تو ایران مرسوم هستش دیر وقت مردم میخوان بیدار میشن و واقعا شما اگه کاری نداشته باشی بیرون نمیری و بعدش هم ساعت 1 بعد از ظهر تعطیل میشه، دقیقاً زمانی که مردم تازه میخوان برن به امورات اداریشون برسن. موضوعات رو ما به بحث میذاریم با خانم آسترکی. خانم آسترکی سپاس از این که همراه ما شدید. اولین ساعت 6 صبح که اعلام شده خب خیلی هماهنگ نیست با ساعات خواب مردم، فرهنگ عمومی جامعه و در واقع به باور شما چه تأثیری داره روی زندگی روزمره شهروندان و برنامه‌ریزی‌های اون افراد؟ بچه دارن، به هر حال باید برنامه‌ریزی بکنن برای فعالیت‌های دیگرشون غیر از ساعات کاری و اصلا به باور شما شهروندان آماده هستن برای این تغییر؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان. آنچه که مشخص است بله یک تغییراتی رو ایجاد کردن صرفا برای اینکه من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی دنبال این هست که بگه من برای مدیریت وضعیت بحرانی برق دارم یک اقدامات اساسی انجام میدم، ولی این اقدامات واقعا اقدامات موثری نیستن. نخست اینکه تغییر ساعت ادارات یک اثر بسیار کمی توی این کسری 20 خورده هزار مگاواتی برق داره. یعنی این رو روشن بکنیم که این اقدام اصلا قرار نیست یک معجزه ایجاد کنه یا کسری برق رو به شکل قابل توجهی کاهش بده. دومین این هستش که بار مسئولیت این موضوع روی دوش دولت هست و دولت هست که باید این موضوع رو مدیریت کنه، اما آمده شکار کرده
بار مشکلات رو روی دوش مردم طبق معمول انداخته. خانواده هایی که کارمند هستن، فرزندان خردسالی دارن که مدرسه میرن و مهد کودک میرن، قبل از اینکه وارد محیط کارشون بشن باید کودکشون رو به مهد کودک یا مدرسه بسپارن، در حالی که الان یکی از اختلالاتی که ایجاد شده همین موضوع هست برای بسیاری از خانواده‌های کارمند که میگن ما بچه‌مون رو کدام مهد کودک یا کدام مدرسه بذاریم که ساعت مثلا 5:30 صبح بچه رو بسپاریم به مهد کودک یا مدرسه و خودمون تا ساعت 6 سر کار باشیم. ضمن اینکه زیرساخت‌های حمل و نقل عمومی در هیچ کدوم از شهرهای ایران آمادگی و پتانسیل لازم برای اینکه یک دفعه این تغییر در ساعت کار اداری اتفاق بیفته رو نداره. یعنی نه ما حمل و نقل اتوبوسمون نه در شهرهایی که مترو هستن نه وضعیت تاکسیرانیمون طوری هست که اون ساعت صبح بتونه کمک بکنه به شهروندان برای اینکه به موقع به محل کارشون برسن. ضمن اینکه همونطور که اشاره کردید بحث به هر حال خواب هست، بحث سلامت جسمی هست، سبک زندگی مردم تغییر خواهد کرد و اینا همه یک اختلالی رو دوباره توی زندگی شهروندان ایجاد میکنه و به نوعی همونطور که گفتم بار مشکل رو پاس میده دولت روی دوش شهروندان، انگاری که آنها مسئول این بحران هستن. شما اشاره کردین به این رویه‌ای که ما خیلی مخصوصا توی بحث ناترازی‌ها شاهد بودیم از سمت مسئولین دولت، چه از خود پزشکان چه وزراش و مسئولین در واقع شرکت‌های گوناگون که مسئول هستن که بار رو اینا میندازن روی دوش مردم. حالا چه اندازه این تغییر زمان ساعت کاری رو که اینها بخوان ایفا بکنن اصلا میتونه به صرفه‌جویی در برق کمک بکنه؟ اشاره کردین خیلی کمه. اصلا این چقدر منطقی هست؟ بله. ببینید این اولا اثر بسیار بسیار کمی داره، شاید زیر 10% بتونه موثر باشه روی اون کسری برق. از سمت دیگه موضوع این هستش که اساسا وقتی یه نگاه کلی تر داشته باشیم به این وضعیت کسری برق و برنامه هایی که دولت داره انجام میده متوجه میشیم با یک سیستم مضحکی روبرو هستیم. الان بحث ناترازی رو کارشناسانی که خودشون در ایران هستن روی رقم حدود 24-25 هزار مگاوات دارن اعلام میکنن برای امسال و دولت مهمترین کاری که انجام داده وعده داده، یعنی هنوز عملی نشده، وعده داده که 5 الی 6 هزار مگاوات برق رو با افزایش تولید در نیروگاه‌های حرارتی بتونه کسری رو جبران بکنه. این به این معناست که همچنان یه رقم حدود 20 هزار مگاوات کسری میتونه دامن مردم رو بگیره، زندگی شهروندان رو بگیره. این رقم رو هیچ کاری براش انجام ندادن، نه به فکر واردات برق هستن نه به اشکال دیگه‌ای. به طور مثال خیلی از کارشناسان معتقدن که اگر بخوان از نیروگاه خورشیدی استفاده بکنن خیلی سریع اینا به بهره برداری میرسه اگر سریع سرمایه گذاری بشه و سریع پروژه ها اجرایی بشه. اینا هیچ برنامه‌ای برای این موضوع ندارن و آمدن این 20 هزار کسری رو میخوان از طریق مردم و اقتصاد کشور جبران بکنن. یک نکته بسیار مهم این هست که الان قطع برق در واحدهای صنعتی، تولیدی و کشاورزی یک تهدید بزرگ برای اقتصاد ایران هستش. بسیاری از تولید کنندگان و صنعتگران خطوط تولید خودشون رو یا خاموش کردن یا به صورت نیمه وقت درآوردن و این به معنای اینه که ما با یک خسارت سنگین اقتصادی برای بخش خصوصی، چون توی این قطع برق‌ها و حمایت‌ها نوعی تبعیض وجود داره که شما حالا در مورد قطع برق بخش شهری بهش اشاره کردید، در حوزه صنعت هم همین موضوع هست. یعنی بخشی که دولتی هستن بیشتر بهشون توجه میشه، صنایع بزرگتر که دولت بهشون وابسته است بهشون داره توجه میشه، ولی بخش خرد اون کسب و کارهای کوچکتر، کارگاه‌های کوچکتر که بخش خصوصی هستن قربانیان اول هستن در حوزه قطع برق بخش صنعت. و خب این به این معناست که یک زیان گسترده به بخش خصوصی در اقتصاد داره وارد میشه و یک موجی از اخراج یا به قول خودشون تعدیل کارگران رو ما شاهد خواهیم بود به دلیل این مشکل. و در مجموع تمام این اقداماتی که داره انجام میشه نخواهد توانست بحث کمبود برق به ویژه در تابستان امسال، چون ما هنوز در بسیاری از استانهامون هنوز وسایل سرمازا استفاده نمیشه، یعنی هنوز دمای هوا انقدر افزایش پیدا نکرده، ولی به زودی که فصل گرم در تمام ایران باعث بشه که مردم بخوان از کولر استفاده بکنن و مصرف برق افزایش پیدا بکنه، با یک بحران جدی روبرو خواهیم شد که میگم اقداماتی که داره انجام میشه اصلا تناسبی با اون حجم بحران و کسری برق نداره.
یه موضوع دیگه هم هست اینه که شما اشاره کردیم به توجه بیشتری که شده به حالا صنایع و در واقع بخش دولتی و بخش خصوصی خیلی نگاه نشده بهش در این برنامه‌ریزی. این بحث تعامل رو هم داریم، یه تعاملی باید باشه میان بخش خصوصی و بخش دولتی. این چه تأثیری خواهد داشت حالا روی این بحث تعامل و در واقع حالا بهره‌وری مشخصا بانک‌ها به باور شما؟ ببینید، موضوعی که وجود داره من فکر میکنم این هستش که جمهوری اسلامی در شرایطی قرار گرفته که حالا ما الان داریم در مورد بحث کسری برق صحبت میکنیم. وجوه مختلفی داره این موضوع. جمهوری اسلامی در شرایطی قرار گرفته که میاد و اهم و فلاهم میکنه، میاد اولویت بندی میکنه، یعنی میدونه که کاری که داره میکنه نهایتا یک به صورت دومینووار یک زیانی رو ایجاد میکنه که حتی دامن خودش رو هم خواهد گرفت، ولی مجبور هست که انتخاب بکنه و چون نمیتونه اقدام مؤثر و اقدام مفید نمیتونه انجام بده و این ساختار اصلا توانایی تصمیم گیری در حد مدیریت بحران یک موضوعی رو نداره. به همین دلیل میاد و اولویت بندی میکنه، یعنی یک نگاه کوتاه مدت داره، میگه من الان در کوتاه مدت برای اینکه از اعتراضات سراسری مردم جلوگیری بکنم میام و بار قطع برق رو بیشتر روی بخش صنعت و کشاورزی و تولید میندازم، یه بخشش رو میندازم روی بخش خانگی و بعد از اون طرف دوباره میاد تصمیم گیری میکنه که خب من با توجه به کسری بودجه‌ای که دارم بیام از اون بخشی از صنعت بیشتر حمایت بکنم که بودجه جاری خودم بیشتر تامین بشه و اینجاست یه بحرانی برای بخش خصوصی ایجاد میکنه. به نظر من کاملا هم میدونن که این بحرانی که داره ایجاد میشه بخشی از پیامدهاش دامن خود اقتصاد رو خواهد گرفت، دامن بانک ها، نظام بانکی رو خواهد گرفت، یک به هر حال مختل میکنه یک بخشی از بازوهای اقتصادی کشور رو، ولی ناچار هست که یه چنین تصمیم گیری رو داشته باشه و به نوعی بتونه امروز رو به فردا برسونه. یعنی ما دارای یک چشم انداز دراز مدت یا یک نگاه ملی گرایانه‌ای در حوزه انتخاب‌های جمهوری اسلامی نیستیم که بیاد و حقوق شهروندان و رفاه شهروندان و حق شهروندان رو در نظر بگیره، بلکه میاد و یک نگاهی میکنه که من برای حفظ خودم شماره 1 این کارو میکنم، شماره 2 اون کارو میکنم، حالا بعدم که اون پیامدها اومد یه جوری باش مبارزه میکنم یا سرکوب میکنم یا به هر حال به هر شکلی که میبینیم هر اتفاقی که میفته به یه شکلی جمهوری اسلامی سعی میکنه مدیریت بکنه، مدیریت افکار عمومی بکنه، مدیریت خبر بکنه، سازماندهی بکنه و این اقدامات انجام میده تا امروز رو به فردا برسونه. سپاسگزارم از توضیحاتتون و حضورتون در برنامه خانم روشن کیاسرگی، تحلیلگر و روزنامه‌نگار اقتصادی. با اینکه هنوز تابستون شروع نشده، قطعی برق در ایران امان شهروندان رو بریده. پیشنهاد یکی از مسئولان صنفی جمهوری اسلامی اینه مردم باد بزن و آفتابه بخرن. فکر کنید در چنین وضعیتی وزیر نیرو هم از افزایش قیمت برق خبر داده برای کاهش مصرف شهروندان. امروز بیشترین تعداد ویدیوهایی که گزارشگران منوتو برامون ارسال کردند در مورد بحران انرژی و قطعی‌های مکرر برق هست که در اینجا در چند دسته بهشون خواهیم پرداخت. آنیتا، شما هم در خبرتون اشاره داشتید به ساعات کاری که قراره از ساعت 6 صبح آغاز بشه و اینکه این ساعات کاری تا چه حد برای شهروندان اصلا ممکنه. در اولین گزارشی که انتخاب کردیم صدای شهروندی رو میشنویم که میگه بعد از معطلی زیاد در مترو و دیر رسیدن به سر کارش حالا برق کسب کارشون قطع شده. پنجشنبه 18/2/404 ساعت 11 تا الان برق رفته. تو مترو یه جور 2 ساعت امروز اذیتمون کردن. دمیم رسیدیم محل کارمون از ساعت 11 برق رفته. یعنی عملاً به عنوان خودشون هر چی میشه میگفتن اقتدار ملی، اقتدار ملی. این از اقتدار ملی کل این منطقه تولیدی کپ شد تو سمت باستان و به عنوان گنده گوی منطقه صحبت میکنن ولی اقتدار ملیشون به این میرسه. مردم نمیدونن باید چیکار کنن. با درود به گزارشگر منوتو، الان ساعت 10:30 صبح. اینجا محدوده شرق تهران سمت نیرو هواییه. از ساعت 9 صبح نه برق داریم نه آب داریم. محدوده هم گفتم که حالا بقیه تایید کنن و در جریان باشن. اصلا کاری به این حرفا نداریم. آب نداریم، برق نداریم همزمان. یعنی انقدر بیشورن که همزمان با هم هماهنگ نیستن.
که حداقل یکی رو قطع کنن، جفتش رو قطع میکنن. مقصر این داستانا کل مردم ایرانن. مردم ایران انتخاب کردن که اینجوری با فلاکت زندگی کنن. کاری هم به نسل 57 و 67 و 80 و 90 و 100 و این حرفا ندارم. همه مقصرن. نسل 57 با اون حماقتی که انجام دادن، نسل امروز هم با ساکت نشستن دارن انتخاب میکنن که اینجوری با فلاکت زندگی کنن. و سلام. قطعی برق در زندگی روزمره شهروندان مشکلات زیادی رو ایجاد کرده. ویدیوهایی دریافت کردیم از نانوایانی که خمیرهاشون به دلیل قطعی برق خراب شده و به شدت عصبانی هستند از وضعیتی که براشون پیش اومده. 4 ساعت نه آب نه برق، ساعت 11 من دارم خمیر میریزم دور. اینه وضع مملکتمون. اینم یک شیسه پر اینجا، همه نونای سالم. آقای چه وضعیه؟ ساعت 2:30 شما برغر قد کرده. خدا شما پرسا خوی نسیکو این لامزه و هر پیزا خمیر مال دارم لیمینه که بر دور بریزه. ایشو چه ده خدا به توی ایشو چه ده؟ هر پیزا خمیر بیبر خوی نبی هر پیزا خمیر مشنش چه بره؟ چرا با قرآن بر مردم فکر برداره؟ گفته 2 ساعت برغر قد بینه. اعلام کرده بماند. قرار بده 2 ساعت برغر قد کنه. ساعت 2:30 رفته. ساعت 3 خورده برغر نیونده. آقا چرا پیغمبر آقا فرموندار هر که مسئول فکر ما کارگران بدبخت برداره. خوی از پیسر مشتی آقا جمع کنم. عجب برش نبریدم. خود صاحب نوایی دستگاهی از سخته. نفسان برق آقا بعدی کرده. با اون خدا دستگاهی رو سخته. فکر بردارن مردم. صدای این نانوا رو شنیده میگفت به خاطر قطعی وصله برق دستگاه‌هامون هم داره میسوزه و مشکلات زیادی دارن. حالا بشنویم صحبت‌های گزارشگری رو که رفته بوده نون بخره اما با صحنه‌ای مواجه میشه که عصبانیت این نانواها رو تایید میکنه. بهتر از زبان خودشون بشنویم. اون رفتم نون بگیرم، نونواییش کدوم نون پخت نمیکنن. چرا؟ چون اعلام خاموشی براشون زدن فلان ساعت تا فلان ساعت برق نیست. 3 بعد از ظهر دما 45 درجه. نه برق داریم، نه آب داریم، نه کار داریم، نه کاسبی داریم. این وضع نون بام، اون وضع کاسبی و کسب و کار، این وضع دلار خدا تومن. هی 100 روی 100 ساختید. آخرین یادگارتون هم 100 گوتمند. انرژی هسته‌ای داریم، برق تولید میکنیم. این هم وضعیت برقتون. توفتو داشته و نداشتهتون جمهوری اسلامی. الان ساعت 9 صبح برقای ما رفته. دیشب برامون پیامک اومده که ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر قرار برقا بره. 9 صبح کجا؟ 5 تا 7 بعد از ظهر کجا؟ یعنی شما مدیریت اینم ندارین یه پیامک درست بفرستین برای مردم. همه چیتون غلط، همه چیتون اشتباه. اصلا زندگی ما رو به سیاهی کشیدین. پسر من الان تو همون مونده. الان نه آب هست چون پمپمون هم کار نمیکنه. یعنی من باید آب گرم کنم ببرم که ایشون همومش رو انجام بدم برسن به کار زندگی خودشون. واقعا اصلا از شما بی‌شرف‌تر هیچ کس نیست. نمیفرستم برای گزارشگر من و تو. من و دخترم تو آسانسور گیر کردیم. همین الان برقا رفت. خامنه‌ای واقعا نمیدونم الان من باید چی کار کنم. واسه عراق و واسه لبنان و واسه فلسطین و همه جا گور به گور برق میفرسته، آب میفرسته، بعد خودمون توی این شرایطی. اینو میفرستم برای شبکه خوب من و تو. اردیبهشت 1404 تهران ساعت 1 ظهر برقو قطع کردن. بچه هم مدرسه اومده متوقع 5 آسانسور قطع نمیتونه بیاد بالا. و بعد وقتی از پلا اومده بالا زنگ ورزش داشتن، خیس عرق بود، خواد بره همون دوش بگیره، آب نیست. توی مجتمعات 4-5 طبقه با پمپ برقی آب کار میکنه. پمپ نمیشه بالا نمیاد. برق قطع میشه، آب قطع میشه، اینترنت قطع میشه، همه چی قطع میشه، زندگی تعطیل میشه. لعنت به این رژیم جمهوری اسلامی. خانم آنیتا، پیرو خبر ساعت 6 صبح رفتن به سر کار، وقتی که آب حموم قطع نمیتونن دوش بگیرن، آسانسور خرابه توش گیر میکنن. با این وضعیتی که وجود مردم چجوری میتونن ساعت 3 شب پاشن؟ در پارکینگ هم باز نمیشه. در پارکینگ باز نمیشه، مترو کار نمیکنه. چجوری میخوان ساعت 6 صبح سر کار باشن؟ امروز با یکی از گزارشگران توی شهر ساری صحبت میکردم. ایشون میگفتن که رفته بودن بیمارستان خمینی ساری که ظاهرا تنها مرکز برای مبتلایان به سرطان هست که متاسفانه برق کل بیمارستان قطع شده بود. ایشون بهم گفتن که به دلیل امنیتی نتونستن برامون گزارشی تهیه کنن، ولی یکی از گزارشگران ما از اصفهان که برای دادن خون به یکی از مراکز بهداشت مراجعه کردن، صحنه مشابهی رو برامون به تصویر کشیدند.
خنده‌دار سازمان انتقال خون برق نداشته باشه. واقعا این خنده تلخی هستش که واقعا مردم گرفتار شدن. واقعا نمیدونم باید چی کار بکنند. ما روز دوشنبه اینجا داشتیم صحبت میکردیم در مورد همین قطعی برق و من اشاره کردم به اینکه یکی از دوستانم تهران که صحبت میکردم گفتن تو محلشون برق قطع نمیشه. گفتم چرا فکر میکنی اینجا؟ گفت احتمالاً یکی از مسئولان مقاماتی که تو محله ما زندگی میکنه ممکنه دلیلش این باشه. امشب یکی از گزارشگران ما که الان میبینیم از منطقه نیاوران، منطقه یک تهران، برامون گزارشی فرستادن، میگن آقا اینجا هم برق داره ساعت‌ها قطع میشه. اینه که فکر میکنید برق توی بعضی مناطق به اصطلاح مرفه شرق قطع نمیشه، اینجا هم این رو داریم. من فقط خواستم اشاره کنم که من به محله و منطقه خاصی اشاره نکردم، گفتم در بعضی از محله‌ها این اتفاق میفته. این گزارش‌ها رو با هم دیگه می‌بینیم. خدمت شبکه ملی میهنی من و تو برقای ما رفته اینجا منطقه نیاورون هست. چی میگه تو منطقه نیاورون و منطقه یک برقا نمیره؟ هر روز میره 10 ساعت هم میره. میگن که چون وزش باد شدیده کابلای برق قطع شده. بابا شما که قدرت یک منطقه این به قول خودتون واقعا به یه باد بندی. این فیلمو میگیرم واسه گزارشگر خوب شبکه من و تو. اینجا کرمانشاه، شهرستان و سنقر و کلیایی. اول صبح باز دوباره برق قطع کردن. هیچ کدوم از کاسب‌ها برق ندارن. یعنی مردم فلسطین و غزه و اینا از ما مهمترن. اینجا چهارراه عدل سردار جنگل پونک تهرانه. برق چراغ قطع. دوست تا بچه‌ها نگاه کنید. وایستادن دارن لطف میکنن و چهارراه کاری که پلیس باید انجام بده رو مردم دارن انجام میدن. ممنونم از شما. فیلمو میفرستم واسه گزارشگر من و تو. ما پردیس فاز 11 هستیم. توی آسانسور گیر افتادیم. بدون هیچ خبررسانی به ما آسانسور رو قطع کردن. با برادرم داخل آسانسور گیر افتادیم. فاز 11 پردیس. هرچی هم میزنن کسی نمیاد بگه آقا زنده جا مردیم. لعنت به جمهوری اسلامی. لعنت به همشون. فکر کنید بچه که گیر بیفته توی آسانسور خب با انواع ترس‌ها و آسیب‌ها و فوبیا مواجه خواهد بود در طول زندگیش. اتفاق برای من افتاده و بسیار تجربه خوبی نیست. بله. شاهزاده رضا پهلوی صبح امروز در گفتگوی تلویزیونی با شبکه آمریکایی فاکس بیزنس و در برنامه ماریا بارتیرومو مجری و روزنامه‌نگار به تصمیم احتمالی دونالد ترامپ برای تغییر نام خلیج فارس واکنش نشون داد و گفت شما نمیتونید فقط با یک امضا نام یک منطقه رو تغییر بدین. Your Highness, the Gulf of Persia sits between Iran and Saudi Arabia. It is strategically important for both nations. You wrote about this and tweeted about this yesterday. Tell us your thoughts. Well, I mean, there's a video of President Trump, I think about 35 years ago, clearly referring to the Persian Gulf as the Persian Gulf, because he, like many other people around the planet for generations going to school, learned this body of water to be called the Persian Gulf. Has been the name for millennia, and that's the way it's going to be in the future. You cannot change a name strictly with a stroke of a pen. That's just a reality, and that's the end of the conversation. I don't think there's any argument to be made about how to call that body of water. شاهزاده رضا پهلوی در بخش دیگری از گفتگوی خودش با شبکه فاکس بیزنس در پاسخ به مجری برنامه در ارتباط با نفوذ تبلیغاتی و امنیتی جمهوری اسلامی در غرب اشاره به حضور اونها در فضاهای رسانه‌ای آکادمیک و اندیشکده‌ها میکنه. Well, let's not forget, Iran has its own propaganda campaigns throughout the world, including America. The senator from Texas, Ted Cruz, calling on his alma mater, Princeton University, to dismiss a former high-ranking Iranian regime official who is currently still at the school as a Middle East security and nuclear policy specialist. Senator Cruz responded directly to him on X. He writes this: "I try not to be in the room with people linked to Iranian terrorists who have murdered dozens of dissidents. Your books are unreadable, and the only debate you should be having is with DHS agents, Homeland Security, at the end of which you should be deported." Your reaction? Look, Maria, in the early 80s, and I was witness to it, when many Iranian dissidents were assassinated on European soil as a result of some negligence and maybe laissez-faire attitude that has now
moved all the way and infiltrated the Western Hemisphere, including the United States. You know, when you think of a terrorist regime and its militia, you shouldn't only assume that they are in military gear with machine guns or hand grenades. Many of them are civilians, infiltrating and penetrating think tanks, lobbyists, influencers, even universities. We shouldn't be surprised. Last week, they arrested 8 people attempting an attack on the Israeli embassy in England. This is part, again, of the pattern of behavior of this regime. As they're sitting down negotiating a deal with the American side, their elements are still at work. Unbelievable. در این گفتگو با شبکه فاکس بیزنس، شاهزاده رضا پهلوی نسبت به تداوم سیاست‌های سازشکارانه با جمهوری اسلامی هم هشدار داده و خواستار حمایت جدی از مردم ایران شده. ایشون تاکید کردند که مردم ایران جایگزین واقعی این رژیم هستند، نه مذاکره با حکومتی که ذاتش با صلح ناسازگاره. Now, there's one element that I think should be part of the calculation. It's not just, as I said earlier, the concept of maximum pressure and support that will benefit the Iranian people in their fight for liberation. But understand that in any change of these kind of regimes, to put an end to this kind of totalitarian regime, we saw it in the Soviet Union, we saw it in South Africa and other systems, there's also a question of defections from the regime towards the people. And people will defect more likely from the regime towards the people if they took that pressure seriously and saw that this is an opportunity now to abandon ship. That's also very important. So I can understand diplomacy, but up to a point. And what I always said is that often we have heard diplomats in Europe and here say, if option A, which is diplomacy, fails, let's go straight to now, let's strike them. Yeah. What happens to the people as an alternative here? Why not give them a chance before you have to resort to more drastic measures? And that opportunity is right in front of our eyes. It's the people that represent the alternative and the distinction between the people of Iran and the regime. چشمان بسیاری از ناظران و تحلیلگران امروز به روسیه دوخته شده، جایی که ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه میزبان همتای چینی خودش بوده. شی جین پینگ رئیس جمهور چین به ولادیمیر پوتین گفته پکن در برابر یک جانبه‌گرایی و زورگویی سلطه‌جویانه در کنار مسکو خواهد ایستاد. شی که همزمان با بزرگداشت شکست آلمان نازی در جنگ دوم بین‌الملل برای سفری 4 روزه وارد مسکو شده، از اعتماد عمیق‌تر در حال شکل بین دو کشور تمجید کرده. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه از دیدار رو در رو با همتای چینی خودش ابراز خرسندی کرده و او را دوست عزیز خود خونده و اعلام کرده که با کمال میل به چین سفر خواهد کرد. پوتین همچنین تأکید کرده که همکاری میان روسیه و چین علیه هیچ کشور ثالثی نیست، بلکه در راستای رفاه مردم دو کشوره. دو کشور معاهده‌های چند میلیارد دلاری به امضا رسوندن. ایگور شوالوف رئیس بانک توسعه دولتی روسیه امروز اعلام کرده که این بانک قصد داره حدود 3.5 تریلیون روبل معادل 42 حدوداً میلیارد دلار برای پروژه‌های مشترک با شرکت‌های چینی تأمین مالی بکنه. در بیانیه مشترک مرتبط با مسئله اوکراین که خبرگزاری‌های روسیه منتشر کردند، دو رئیس جمهور تاکید داشتند که برای حل این درگیری علل ریشه‌ای باید برطرف بشه. علل ریشه‌ای از نظر روسیه شامل مسائلی مثل تضمین نپیوستن اوکراین به ناتو و برکناری ولادیمیر زلنسکی از قدرت. یکی از دلایل موفق نشدن تحریم‌های غرب علیه روسیه پس از تهاجم به اوکراین برای فروپاشی اقتصادی این کشور نزدیکی پکن به مسکو، چرا که پوتین تونسته با موفقیت شرکای تجاری و خریداران جدیدی برای نفت روسیه در نقاط دیگر جهان پیدا کنه که چین یکی از مشتریان کلیدی اونه. فردا بنا هست که در رژه نظامی سالانه میدان سرخ به مناسبت روز پیروزی، شی جین پینگ هم در ردیف نخست رهبران جهان مدعو قرار بگیره و شاهد این رویداد باشه. ما همراه میشیم با آقای بابک شکرابی، تحلیلگر سیاسی، که ببینیم این نزدیکی بیشتر این دو چه پیامی داره برای غرب، چه معنایی داره و چه تهدیدی هست بیشتر برای کدوم جغرافیا از جهان. جناب شکرابی، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. آیا میشه این سفر رو سه جنبه ژئواستراتژی، اقتصادی و نمادین ما یک تحول مهم در معادلات قدرت جهانی بدونیم؟ درود بر شما و سپاسگزارم که من در برنامه‌تون پذیرفتید.
من لزوما آغاز یک تحولات بزرگ رو نمیبینم، در ادامه تحولاتی دارم میبینم که به هر جهت در چند سال گذشته شاهد اون بودیم. کشور چین و روسیه یک استراتژی مشترکی رو دارن دنبال میکنن و اون هستش که به دنبال یک جهان چند قطبی هستن و خب این دقیقاً در تضاد هست با منافعی که امریکا داره و در تضاد هست با اون سیاستایی که داره دنبال میکنه. به لحاظ ژئواستراتژیک بزرگترین قسمت این و مهمترین قسمت این هستش که چین داره تلاش میکنه که نیازهای خودش به انرژی رو از بخش خاورمیانه کاهش بده. به همین علت هم هستش که اون پروژه پاور آف سایبریا یا قدرت سیبری شماره 2 داره اجرایی میشه که از طریق لولیکش‌های گاز و نفت خواهد بود که از سیبری از طریق مغولستان وارد خاک چین خواهد شد. برای چین اهمیتش این هستش که همونطور که عرض کردم نیاز اون رو به انرژی در قسمت خاورمیانه کاهش میده و عملاً اگر که جنگی در خاورمیانه صورت بگیره در سالهای آینده به اون شدتی که پیش از این میتونست اقتصاد چین رو تخریب بکنه اون تاثیر رو نخواهد داشت. از سوی دیگه برای روسیه خب خیلی مهم هستش به خاطر اینکه ما شاهد بودیم که 2 خط گاز و نفتی که به اسم نورد استریم بودن از روسیه میرفتن به کشور آلمان در دریای بالتیک منفجر شدن چند سال پیش. کسی مسئولیت اون رو به عهده نگرفته، تحقیقات مشخصی هم انجام نشد، نتیجه مشخصی نداشته تحقیقات، ولی روسیه همیشه انگشت اتهام رو به سوی امریکا اشاره رفته و منطقاً روسیه هم داره دنبال یک بازار جایگزین به غیر از اروپا میگرده. بنابراین به لحاظ ژئواستراتژیک برای هر دوشون بسیار بسیار مهم هستش. به لحاظ اقتصادی ببینید تا قبل از سال 2021 که داستان حمله روسیه به اوکراین آغاز بشه مبادلات اقتصادی دو کشور اگه اشتباه نکنم چیزی به 160 میلیارد یا 150 میلیارد دلار بود. در پایان سال 2024 این رقم 245 میلیارد دلار اعلام شد. روسیه اگر به خاطر مبادلات اقتصادی با چین نبود عملاً دچار مشکلات اقتصادی بزرگ میشد، اما در حال حاضر حداقل در پایان سال 2024 اعلام کردن که رشد اقتصادی 4.3% داشته که از بسیاری کشورهای اروپایی بالاتر هستش و به لحاظ نمادین هم خب پیام بسیار مهمی رو داره به کشورهای غربی ارسال میکنه. یعنی داره میگه که هر چقدر فشار روی چین و روسیه افزایش پیدا بکنه این دو کشور همکاریاشون رو با هم دیگه بیشتر خواهند کرد. به لحاظ نظامی فکر نمی کنم اغراق باشه اگر برگردیم بگیم روسیه به تنهایی از کل مجموعه کشورهای اروپایی قوی تر هستش و به لحاظ اقتصادی چین از مجموعه کشورهای اروپایی قوی تر هست. بنابراین همکاری اونها و این پیامی که دارن به غرب ارسال میکنن که سیاست‌های خاصانه در برابر اونها رو با هم دیگه بیشتر نزدیک خواهد کرد پیام بسیار مهمی. خب ما در واقع رئیس جمهور چین رو داریم که از یک جانب گرایی و زورگویی سلطه‌جویانه گفته بوده. این آیا داره کنایه میزنه به دونالد ترامپ؟ غرب به کی داره مشخصاً کنایه میزنه به باور شما؟ ببینید قطعاً کنایه به دونالد ترامپ هستش. همونطور که عرض کردم اون استراتژی که داره چین و روسیه دنبال میکنن به دنبال یک جهان چند قطبی هستن. آمریکا شاید یک جهان دو قطبی رو بپذیره ولی جهان چند قطبی عملاً باعث تضعیف امریکا میشه و در اون رده و جایگاهی که قرار داره باقی نخواهد موند. اما خب جالبش اینجاست که ببینید برای آقای شی که برجت در کشور خودش یک سیستم دیکتاتوری داره ارائه میکنه، نه حزبی است که بخواد بر علیه او فعالیت‌های سیاسی داشته باشه، نه هیچ رسانه و روزنامه‌ای است که بخواد بر علیه اون بنویسه، کماکان اینقدر دیپلماتیک از واژه‌ها استفاده میکنه و ذکر آقای ترامپ به شکل مستقیم خودداری میکنه. در مقابل ما آقای ترامپ رو داریم که شخصیت جنجالی دارن و من فکر میکنم این نقطه قوت ایشون در انتخابات آمریکایی در سیاست‌های داخلی آمریکا یواش یواش داره تبدیل میشه به نقطه ضعف ایشون، به خاطر که خیلی طبیعی هستش که تا اندازه شخصیت‌های جنجال آفرین به نوعی جاذبه بیافرینن، ولی از یک میزانی که میگذره و صحبت‌هایی که اونها میکنن باعث بی‌ثباتی‌های اقتصادی و سیاسی که بی‌ثباتی‌های اقتصادی و سیاسی رو که به دنبال خواهد داشت، این شخصیت جنجالی برجت یک دافعی رو ایجاد میکنه چه برای جامعه اقتصادی چه برای جامعه سیاسی. از این جهت من فکر میکنم که موقعیت بدی رو داره ایجاد میکنه. در ضمن یک نکته من فکر میکنم ذکرش لازم هستش. ببینید الان معاون آقای ترامپ آقای جی دی ونس در فوریه
همین سال جاری اومدن در اروپا به کشورهای اروپایی حمله کردن، اعلام کردن که آزادی بیان در اونها وجود نداره. این در مقطعی هستش که آمریکا به روسیه بسیار نزدیک شده بود، تلاش می‌کرد به روسیه نزدیک بشه و بتونه به یک قرارداد صلحی در رابطه با جنگ اوکراین و روسیه برسه. و الان 2 ماه بعد از اون قضیه و وقتی می‌بینیم که به نتیجه‌ای نرسیدن، آقای ونس دیروز در یک مصاحبه اعلام کردن، گفتن که به کشورهای اروپایی بسیار نزدیک هستن و خواسته‌های روسیه خواسته‌های زیادی بوده که نمیتونن برآورده بکنن. این پیام‌های متضادی که دولت کنونی امریکا داره به همپیمانان اروپایی خودش میفرسته، در نهایت برای برنامه‌ریزی‌های بلند مدت سیاسی اون کشورها هم پیام‌های ضد و نقیضی که ممکنه که باعث بشه که اونها مواضعی برخلاف منافع امریکا اتخاذ بکنن یا حداقل همسو نباشه با اون منافع. جناب شکر، شما به مسئله اوکراین و در واقع مناقشه اوکراین اشاره کردیم. ما میدونیم که در ظاهر حداقل موضع چین بی‌طرفی بوده و در واقع همزمان با حفظ روابط اقتصادیش با اروپا و آمریکا تا حدی جایگاه خودش رو هم تلاش کرده به عنوان یه میانجی بالقوه یا بازیگر بی‌طرف تثبیت کنه. چه اندازه شی جین پینگ توی این بازی موفق بوده؟ ببینیم به لحاظ استراتژیک یک انتخاب عاقلانه بود برای چین، چون به لحاظ اقتصادی کمک‌های زیادی رو برای چین داشت این جنگ، یعنی منافع زیادی رو داشت برای چین. اما خب هر چقدر زمان این جنگ طولانی‌تر شد، حفظ این چهره دروغین بی‌طرفی کار سخت‌تری میشه. ما میدونیم که چین با ارسال صنایع و تکنولوژی دوگانه، یعنی تکنولوژی‌هایی که هم میتونست در بخش اقتصاد برای روسیه مفید باشه و همچنین در بخش نظامی کمک کرده، در این حال با افزایش مبادلات اقتصادی خودش همونطور که عرض کردم مبلغش به 245 میلیارد رسیده، کمک کرده که اقتصاد روسیه سرپا بمونه و ادامه بده این جنگ رو. از سوی دیگه خب اتهاماتی بودش که از سوی آقای زلنسکی مطرح شد، اولا که گفتن که حمایت چین به شکل تکنولوژی در بخش نظامی کاملا هویدا هستش و بعدش هم گفتن که شهروندان چینی بودن که در میان ارتشیان روسیه دستگیر شدن و به اسارت در اومدن و این نشون میده که یک برخورد سیستمیکی وجود داره از سوی چین برای اینکه کمک بکنه مواضع روسیه رو در برخورد با آقای زلنسکی اوکراین و به طور کلی اروپا. بنابراین من فکر میکنم که این بی‌طرفی واقعا هر چقدر زمان میگذره بی‌معناتر میشه و خب این ارتباط نزدیک چین و روسیه به هر جهت داره مشهود میشه برای هم. سپاسگزارم جناب بابک شکرروبی از توضیحاتتون و حضورتون در برنامه. سپاسگزارم. یک خبری هم الان اومد، یعنی دقایق پیش اومد در واتیکان از این دودکش نمازخانه سیستین دود سفید آمده بیرون و نشونه که پاپ نو رو انتخاب کردن، متا هویتش اعلام نشده. اما خب کسایی که توی این میدون حضرت پتروس بودن، سنت پیتر بودن، شروع کردن به شادی و اینا. حالا اگر اسمش، حالا نمیدونم بیننده ها همیشه اینا رو کنار آخونده خودمون میذارن، ولی اگر اومد ما خب میگیم که به هر حال اطلاعاتتون اضافه بشه. بله، مرسی از این خبری که دادید. و دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در مصاحبه با هیو هیوت، مفسر سیاسی راستگرا و مجری معروف رادیو به جمهوری اسلامی، درباره برنامه هسته‌ای هشدار داد و اعلام کرد که ایالات متحده آماده است تا در صورت لزوم به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی حمله کنه. دونالد ترامپ اضافه کرد جمهوری اسلامی 2 گزینه داره، یا سانتریفیوژها و اورانیوم رو تحویل میده یا مورد حمله قرار میگیره. ترامپ در ادامه گفته فقط 2 گزینه وجود داره، یا به طور مسالمت‌آمیز نابودشون میکنیم یا به طور وحشیانه. I'm going to go to Iran. It's the most important thing I'm going to ask you about today. The first question is, have they stopped trying to kill you and Mike Pompeo and a whole bunch of people? Because I don't know how you negotiate with someone who's trying to kill you. Yeah, well, I don't want to be foolish enough to answer the question because you can never really answer a question like that. But let's just assume, and I put out the strongest of orders, and this is not about me, this is about any president. If anybody does it, they're going to be hit harder than anybody's ever been hit in the history of our country. You can't do that. You can't do that, period, but you can't do that to presidents. Good. Now, last night I was on Sean Hannity, and Sean asked me what I thought about your Iran statements. And I said the one thing that President Trump has done, I think every day since he got back, is tell Iran they have a choice. They can turn over the centrifuges and the uranium, or they can get bombed. Is that as explicit as you've made it to them? Either or? Very simple. Yeah.
It's very simple. And I'd much rather make a deal, you know, a really verified deal. We want total verification. We can do that. We have some very brilliant people up at MIT and various other places. We could do that very, very solidly. But I would much prefer a strong verified deal where we actually blow them up, but blow them up or just de-nuke them. But there are only two alternatives there: blow them up nicely or blow them up viciously. ترامپ همچنین در کنفرانس خبری خودش در کاخ سفید درباره اینکه آیا یک توافق احتمالی با جمهوری اسلامی به تهران اجازه غنیسازی اورانیوم داده خواهد شد یا نه گفته بود هنوز در این باره تصمیمی نگرفتیم. در آینده تصمیم خواهیم گرفت، اما در حال حاضر هیچ تصمیمی گرفته نشده. یک خبر فوری هم الان به دست ما رسیده که شبکه خبری فاکس نیوز در واقع یک تصاویر ماهواره‌ای منتشر کرده که به گفته این رسانه در واقع تأسیسات ناشناخته ای از برنامه تسلیحات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو افشا میکنه. این سایت جدید در استان سمنان واقع شده، از مراکز هسته‌ای شناخته شده جمهوری اسلامی هست و فاصله قابل توجهی داره از در واقع مرکز هسته‌ای شناخته شده جمهوری اسلامی. این سایت جدید که اینها کشف کردن و فاکس نیوز گفته که این تأسیسات که در مکاتبات رسمی جمهوری اسلامی با نام رمزی سایت رنگین کمان شناخته میشه، تحت پوشش یک شرکت تولید مواد شیمیایی فعالیت میکنه و بر اساس گزارش فاکس نیوز در این مرکز هسته‌ای عنصر تریتیوم تولید میشه که ایزوتوپی رادیواکتیو که برای تقویت سلاح‌های هسته‌ای به کار میره و برخلاف غنیسازی اورانیوم تقریبا هیچ کاربرد صلح‌آمیزی یا تجاری نداره و اگر که این گزارش صحت داشته باشه و تایید اون از جانب مقامات رسمی یا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تایید بشه، عدم شفافیت جمهوری اسلامی در اعلام این سایت هسته‌ای به مراجع بین‌المللی میتونه مذاکرات جمهوری اسلامی با ایالات متحده رو حسابی تحت تأثیر قرار بده. بله. بعد در ادامه خبری که میگفتم، اورشلیم پست گزارش داده وزیر دفاع اسرائیل کاتس با اشاره به حملات اخیر این کشور در بیروت هشدار داده که آنچه در بیروت با حزب الله انجام شد با رژیم ایران در تهران نیز انجام میشه. کاتس همچنین تهدید کرد اگه حوثی‌ها به حملات خودشون علیه اسرائیل ادامه بدن، پاسخ ما شدید و کوبنده خواهد بود. ما برای بررسی بیشتر این خبر از آقای فرهاد مرادی تحلیلگر سیاسی درخواست کردیم تا برای بررسی بیشتر این فضا همراه ما باشند. جناب مرادی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. تأکید ترامپ بر این نکته که برای تهران فقط دو گزینه وجود داره، یا به طور مسالمت آمیز نابودشون میکنیم یا به طور وحشیانه. پیام ترامپ در واقع به متحدان منطقه‌ای چی هست؟ من سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. خب آنچه که ترامپ امروز گفت و شما بخشایش رو پخش کردید حرف جدیدی نیست. 1 ماه و نیم 2 ماه گذشته بارها این موضوع رو مطرح کرده و ما باید در واقع به نوعی تکرار مکررات بدونیم این حرف رو و تأثیری هم که در واقع متحدان منطقه‌ای ایالات متحده داره رو باید در همین در واقع بازه زمانی 1 ماه و نیم 2 ماه گذشته سنجید. از این نظر میشه در واقع 2 دسته تقسیم کرد متحدین امریکا رو، 1 اعراب و 2 در واقع اسرائیل که هر کدومشون رو رفتارشون رو باید جداگانه سنجید. در ارتباط با اعراب آنچه که چنین در واقع گفتاری و تکرار مکررش از طرف ترامپ در اونها چه تأثیر داشته، چه پیامی بهشون مخابره کرده، ما میتونیم از روی در حقیقت رفتار سیاسی اونها یا اقدامات و تحرکات دیپلماتیکشون ببینیم. در طی 2 ماه گذشته خب ما شاهد این بودیم که امارات متحده عربی نامه ترامپ رو به خامنه‌ای منتقل کرد، یعنی مسئولیتش رو پذیرفت که این نامه رو بهشون برسونه. عربستان سعودی وزیر دفاعش رو فرستاد و دوباره یک دیدار خیلی دوستانه‌ای هم با رهبر جمهوری اسلامی داشتن و حرفای خیلی به قول معروف دوستانه‌ای هم با هم رد و بدل کردن که اگر نه بی سابقه ولی بسیار کم سابقه بود، مخصوصا طی 1 دهه گذشته.
بعد رفتار در حقیقت عمان رو ما میتونیم ببینیم در این مدت که به هر حال همگی ما میدونیم میانجیگری مذاکرات رو بر عهده گرفته و محل این مذاکرات رو در واقع میزبانیش رو بر عهده داشته و قطر. این 4 کشور رو من مثال زدم به عنوان مهمترین کشورها. قطر هم اگر خاطرتون باشه ماه گذشته با روسیه تماس گرفت و در خبرها آمد که تمام تلاشش رو کرده برای اینکه بتونه این معامله یا مذاکره رو تا حد امکان جوش بده. و از طرف دیگه به هر حال خیلی کوتاه من بخوام عرض بکنم، اسرائیل هم هست که خطی متفاوت رو در طی این 1.5 ماه گذشته دنبال کرده و در واقع در پی این بوده که بتونه مسیر سازش یا مماشات با رژیم رو، با جمهوری اسلامی رو مختل بکنه و یا تحت امکان مسیر در واقع خط برخورد قاطعانه تر با رژیم رو پیش ببره که تا اینجای کار مخصوصا با توجه به نشانه هایی که وجود داره از جمله برکناری مایک والز و عدم سفر دونالد ترامپ به اسرائیل، می‌بینیم که این خط به حاشیه رفته و در عوض در واقع تحرکات دیپلماتیک اعراب با پاداش مواجه شده، از جمله این جنجال اخیری که در ارتباط با خلیج فارس به وجود آورده. جناب مرادی، به نظر شما تا چه اندازه جمهوری اسلامی تن به این حرف ترامپ میده؟ ببینید بازم رفتار جمهوری اسلامی رو هم باید توی این بازه زمانی سنجید. خب ما دیدیم که پیش از عید علی خامنه‌ای و سران رژیم به تبع اون بارها و بارها تکرار کردن که تن به مذاکره با دولت ترامپ نمیدن. اگر خاطرتون باشه خود پزشکیان به صراحت اعلام کرد که دولت موافق این مذاکرات بوده، اما رهبری جمهوری اسلامی مخالفت کرده و به همین دلیل هم مذاکره محلی از اعراب نداره. پیش از عید، چند روزی پیش از عید اینو گفت. اما بعد از عید ما تحولاتی رو داریم می‌بینیم که خب به هر حال مهمترینش سخنرانی بود که 2 هفته پیش خامنه‌ای داشت و در اونجا به صراحت اعلام کرد که راه صلح که نه، به نوعی در حقیقت توافق موقت رو یا ترک موقت جهاد، اونطوری که خودشون میگن، در واقع پیش گرفتن و فعلا دنبال این هستن که مذاکره کنن. بنابراین ما میبینیم که این تهدیدی که ترامپ انجام داده و هر حال انقدر قاطعانه، انقدر تاثیرگذار بوده و قاطعیتش از طرف اعراب و دیگر کشورهایی که میانجیگری میکردن بین ایران و آمریکا، این قاطعیت به طوری به میزانی منتقل شده که رژیم تصمیم گرفته پای میز مذاکره بره و اونجوری هم که ما در اخبار میبینیم و اظهار نظرهاشون میبینیم بسیار هم امیدوار هستن که این مذاکرات به یک توافق منجر بشه. جناب مرادی، وزیر دفاع اسرائیل هم جمهوری اسلامی رو تهدید کرده به اینکه بلایی که سر لبنان آوردن در تهران سر جمهوری اسلامی میاره. فکر میکنید منظورش چیه؟ اگه کوتاه بفرمایید ممنون میشم. ببینید ما یه تفاوتی باید همیشه بین حرف و عمل سیاستمدارها قائل باشیم و واقعیت رو در اعمال اونها بسنجیم. بله چنین تهدیدی رو انجام دادن اسرائیلی ها و ما باید بدونیم که در واقع ولی سنجش این گفتار که تا چه حد نزدیک به واقعیت هست، به عمل اونها باید در واقع توجه بکنیم. نزدیکترین در واقع واکنشی که اونها در واقع سنجه‌ای که ما میتونیم بهش استناد بکنیم، رفتار اسرائیل بعد از حمله در حقیقت موشکی حوثی‌ها به فرودگاه بنگوریونه و ما میدونیم که بارها و بارها مقامات اسرائیلی اعلام کردن که اگر حوثی‌ها منافع اسرائیل رو یا خاک اسرائیل رو نشانه بگیرن و تحرکاتشون علیه اسرائیل رو ادامه بدن، مسئولیتش رو با رژیم جمهوری اسلامی در واقع میدونن و اونها رو منافع اونها یا اهدافی متعلق به رژیم در داخل خاک ایران رو هدف قرار میدن. اما ما میبینیم که طی 3-4 روزی که از این واقعه گذشته، واکنش در حقیقت اسرائیل این بوده که مواضع حوثی‌ها رو بمباران بکنن و از این منظر به نظر میرسه که اون حرفی که آقای وزیر خارجه اسرائیل آقای کاتس به زبان آورده چندان فعلا در شرایط فعلی ارتباط مستقیم با عمل نداره و برخلاف اون دارن عمل میکنن، به نوعی مماشات دارن به خودشون با رژیم نشون بدن. آقای فرهاد مرادی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم که امشب وقتتون رو به ما دادید.
ممنونم از شما، سپاسگزارم. خبری فوری که لحظاتی قبل به دستمون رسید رو بار دیگه ارائه میدیم خدمتتون. شبکه خبری فاکس نیوز تصاویر ماهواره‌ای منتشر کرده که به گفته این رسانه آمریکایی تأسیسات ناشناخته‌ای از برنامه تسلیحات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو افشا میکنه. این سایت جدید که در استان سمنان واقع شده از مراکز هسته‌ای شناخته شده جمهوری اسلامی فاصله قابل توجهی داره. فاکس نیوز گفته که این تأسیسات که در مکاتبات رسمی جمهوری اسلامی با نام رمزی سایت رنگین کمان شناخته میشه، تحت پوشش یک شرکت تولید مواد شیمیایی فعالیت میکنه. بر اساس گزارش فاکس در این مرکز هسته‌ای عنصر تریتیوم تولید میشه. تریتیوم یک ایزوتوپ رادیواکتیوی که برای تقویت سلاح‌های هسته‌ای به کار میره. برخلاف غنیسازی اورانیوم تقریباً هیچ کاربرد صلح‌آمیز یا تجاری نداره. در صورتی که این خبر صحت داشته باشه و تایید اون از جانب مقامات رسمی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رخ بده، عدم شفافیت جمهوری اسلامی در اعلام این سایت هسته‌ای به مراجع بین‌المللی میتونه مذاکرات جمهوری اسلامی با ایالات متحده رو تحت تاثیر قرار بده. امروز ما با خبر شدیم که برزان محمدی، فعال سیاسی مشروطه‌خواه و زندانی سیاسی سابق، به دنبال سقوط از ساختمانی 3 طبقه در گنبد کاووس جون خودش رو از دست داده. رضا مهرگان، زندانی سیاسی سابق، با انتشار این خبر در شبکه اجتماعی اکس نوشته: به جرأت یکی از شجاع‌ترین مبارزانی که میشناختم ایشان بودند. برای بررسی دلیل جان باختن برزان محمدی از آقای رضا مهرگان خواستیم که خودشون در اینجا همراه ما باشن. آقای مهرگان، با درود و سپاس از شما که در برنامه امشب شرکت کردید. شما اولین شخصی بودید که این خبر رو منتشر کردید. چه جزئیاتی تا این لحظه میتونید به ما بدید؟ درود بر شما، سپاسگزارم از وقتی که من دادید. ببینید، دیروز بعد از ظهر بود تقریبا ما این خبر رو دریافت کردیم. خیلی امیدوار بودیم که این اتفاق نیفتاده باشه و خیلی امیدوار بودیم که اخباری که دریافت کردیم اشتباه باشه. بله، مصاحبه شما رو داریم. خیلی امیدوار بودیم که این اخباری که دریافت کردیم اشتباه بوده باشه، ولی متاسفانه قطعیت پیدا کرد که این اتفاق برای برزان محمدی عزیز افتاده. ببینید، اینکه برزان محمدی به خاطر شرایط بد اقتصادی ناچار شده بود شهر خودش رو، کردستان رو ترک بکنه و در گنبد کاووس به کارگری در ساختمان مشغول بشه و چه اتفاقاتی بعد از اون، یعنی قبل از اون افتاده بود براش که این اجبار رو به برزان محمدی تحمیل کرده بود. و خیلی از زندانیان سیاسی دیگه از این بگذریم، این بیمهری شاید خیلی از ماها دستگاه به اصطلاح سیاسی و حقوق بشری، انجمن‌های حقوق بشری باشه که برزان محمدی وقتی بارها و بارها تهدید میشه توسط نهاد امنیتی، بازداشت میشه، بعد از سال 97 3 سال و 6 ماه حبس رو تحمل میکنه و بعدش 2 بار بازداشت میشه و تهدیدات مکرر امنیتی برزان رو ناچار میکنه که برای مدت کوتاهی از ایران خارج بشه، به کردستان عراق بره و در اونجا وقتی با شرایط بد اقتصادی مواجه میشه ناچار بشه به صورت مخفیانه برگرده به ایران و در شهرستانی غیر از شهر خودش مشغول به کارگری بشه و این اتفاق براش رقم میخوره. میخوام بگم که حتی اگر بر این باور باشیم یا این رو بتونیم بپذیریم که برزان محمدی یک جوان 41 ساله پر از شور و شوق زندگی و مبارزه البته بر علیه جمهوری اسلامی با تمام فعالیت‌های مستمر و مفیدی که داشت، اگر این اتفاق به خودی خود افتاده باشه، یعنی یک حادثه بوده باشه، ولی باز هم جمهوری اسلامی دخیل هستش، بسیار بسیار البته جمهوری اسلامی دخیل هستش و باعث این حادثه شده و همین که نهادهای حقوق بشری و ما فعالین سیاسی. جناب مهرگان، ما در ماه‌های گذشته با سلسله خبرهایی در ارتباط با جان باختن ناگهانی چهره‌های ملی روبرو بودیم، از کیانوش سنجری تا ابوالفضل عابدینی. در چنین فضایی شما در ارتباط با جان باختن برزان محمدی در اثر سقوط از ارتفاع چی فکر می‌کنید؟ ما هنوز نتونستیم ببینید خبر دقیقی در این مورد به دست بیاریم که چه اتفاق خاصی برای برزان افتاده، ولی باز هم عرض میکنم برزان محمدی که من میشناسم، از اندرزگاه 4 زندان اوین برزان رو من میشناسمش و اینکه برزان کسی نبود که بخواد مثل حالا شرایط موارد قبلی که اشاره فرمودید کیانوش سنجری دست به خودکشی زده باشه. برزان سرشار بود از شور زندگی
زندگی، برزانی که تازه هم ازدواج کرده بود و فکر میکنم هنوز هم نوعروسش در کردستان عراق باشه و برزانی که توی این مدتی که حتی بیرون بود در تمام تقریبا عرصه‌های حقوق بشری، نه به اعدام، نه به شکنجه، نه به زندانی کردن و همه مسائل، برزان تمام تلاشش رو میکرد و لحظه‌ای آروم نمیگرفت. با تمام شرایط بد اقتصادی که داشت، برزان لحظه‌ای آروم نگرفت. این رو من نمیتونم بپذیرم که برزان محمدی با اون بدن ورزیده‌ای که داشتش بر اثر یک سقوط ساده از ساختمان 3 طبقه که داشته جوشکاری می‌کرد این اتفاق براش افتاده باشه. آقای رضا مهرگان، فعال سیاسی، سپاسگزاریم که امشب وقتتون رو به ما دادید. بله آنیتا، میرسیم به بخش گزارشگر. من قبل از اینکه این بخش رو شروع کنم باید بگم که ویدیوهایی که در مورد قطعی برق و به اصطلاح بحران انرژی به دست ما رسیده بسیار زیاده که ما در بخش اول سعی کردیم به گوشه کوچیکی از اونها فقط اشاره کنیم، با توجه به اینکه ویدیوهای زیادی پخش کردیم ولی تعداد زیادی از اونها باقی مونده که دیگه خارج از حوصله برنامه است برای پخششون. برای اولین گزارش این بخش ویدیوی کوتاهی داریم از بازار چهارسوی تهران که شهروند خبرنگار منوتو برامون نوشته که سقف بخشی از پاساژ ریزش میکنه. گزارش بعدی بسیار کوتاه هستش و شهروند خبرنگار منوتو برای نوشته یکی از مسافران قطاری بود که قرار از تهران به اصفهان بره و توی راه این قطار خراب میشه و حدود چند ساعت توی گرما اینا منتظر بودن تا این مشکل حل بشه. گزارش رو با هم ببینیم. عذرخواهی میکنم، من گفتم تهران به اصفهان، تهران به مشهد بود این قطار. یه گزارش داریم که مال چند روز پیش بوده، امروز به دست ما رسیده، از یک راننده ماشین سنگین هستند به همراه دستیارشون که میگه به ما حمله شده. در واقع دچار یه عده راهزن شده بودن که به سمتشون سنگ پرتاب میشه و مثل با وسیله تیزی بهشون حمله شده. قسمت‌هایی از این گزارش رو براتون انتخاب کردم که با هم می‌بینیم. 13/2/404 این اتفاق برای ما دورایی نیکشهر افتاد. حمله کردن بهمون، بارمون رو می‌خواستن بدزدن. این وضعیت ماشین ماه. گزارش کردیم 110 تو شهر چابهار، کلانتری 11 چابهار اومدیم. اینا این سنگاییه که کوبیدن تو سر و کله ما و زندگی نامه ما و دست و بالمون رو زخمی کردن. شما کجا زخمی شده؟ آقا اسماعیل هم که دستشو زدن با چاقو. بلاکت زندگی نامه و گوشی و همه چیزمون رو ترکوندن، خودمون هم که تیکو پاره کردن. این هم از وضعیت ما، در پیکر ماشینمون رو شکوندن. این هم گزارش 110 که امروز گرفتیم. البته این رو اشاره کنم که ایشون از دست خودش که خونی بوده و از همکارشون هم فیلم گرفتن که من اون قسمت ها رو دیگه سعی کردیم پخش نکنیم. یک خانمی از بازار تهران گزارشی برامون ارسال کردن و اشاره به این موضوع دارن که با توجه به اینکه قیمت دلار تا حدودی ارزون شده ولی قیمت کالاها به همون شکل باقی مونده. بازار تهران آزادشماه 1404 با اینکه قیمت دلار خیلی این یکمان آمد نزولی داشته ولی قیمت ها هیچ کارشی نداشته. مستقانه اغلب موازه داره چه اعتمادی به این پایین بودن دلار نداره.
به سیاست‌های ارزی دولت اطمینانی نیست که در این روند باقی دارم. خاطر همین اغلب فروشنده حاضر نیستن قیمتاشون پایین. و از قطعی آب و آب آلوده هم ویدیوی بسیار زیادی گرفتیم که فقط 2 نمونه رو براتون انتخاب کردیم. اینم از وضعیت آب ما، اون از برقمون، اینم از آبمون. اینم آب شهرستان فنی. ببینید یه قطره آب نمیاد. به خدا از غروب پمپ روشنی ولی یه قطره آب نمیاد. این گل‌های پیشرفت ما چیکار کنیم تا که این گل‌های پیشرفت ادامه داره؟ شهروند خبرنگار بعدی ما یک راننده ماشین سنگین هست و صحبت میکنه با بینندگان ما در مورد صحبت‌هایی که ترامپ کرده، در مورد به اصطلاح اسم جعلی که برای خلیج فارس انتخاب کرده. بهتر از زبان خودش بشنویم. خدمت گزارشگر من و تو، اگه ممکنه این پیام منو پخش بکنید از مردم با منش و با فرهنگ ایران، خواهش میکنم در مورد این تصمیمی که میگن رئیس جمهور آمریکا گرفته که قرار نام خلیج همیشه فارس ایران رو بخواد با یک نام جعلی جایگزین بکنه. تا اونجایی که مردم ایران میتونن توی سوشال مدیا هشتگ بزنن، حمایت بکنن از نام خلیج فارس، حتما این موضوع بولد بشه. واقعا جمهوری کثیف اسلامی با بی‌عرضگی و بی‌لیاقتی، این جمهوری فشل مزخرف توی دنیا طوری عمل کرده جدای از داخل کشور که مردم رو به فلاکت و بدبختی انداخته، توی دنیا طوری عمل کرده. ببینید به راحتی دارن به هویت ملی و باستانی ما بخوان توهین بکنن. واقعا ملا، آخوند و این جمهوری نالایق اسلامی، ببینید چی به سر این مملکت و این مرز و بوم آورده. لطفاً این گزارش رو پخش بکنید. از مردم ایران خواهش میکنم این موضوع رو جدی بگیرن و حمایت بکنن. شهروند خبرنگار در واقع طنزگو ما از شهر مشهد گزارشی برامون، تحلیلی برامون در واقع فرستادن که در اون باز هم یادی میکنن از جانباختگان فاجعه بندرعباس که از زبان خودش میشنویم. درود عزیز دل، راستش بخیر نمیدونم چقدر این کلیپ به دردت بخوره و تسلای خاطرت باشه یا نباشه، ولی فدات شم. تویی که تو بندرعباس زندگیت با خاک یکسان شد، تویی که تو بندرعباس عزیزت، جیگر گوشت، پاره تنت از دست دادی، تویی که حتی نشونی هم از عزیزت بهت نرسید، ما یک نفر ازت معذرت میخوام. ما شرمندتون، ما نوکرتون، خاک پاتون، ما رو ببخش، حلال ما کن. ما یکیره. ما دیروز حرفای رئیس هلال احمر ایران رو شنیدم، به قرآن ما شرمنده شدم. آخه چطور میشه یک مسئولی بیاد بگه که ما اگر یک ماشین آبپاشی داشتیم، اگر نمیدونم رعایت میشد، اگر درست میشه. حاجی جون یارو رفته، یارو پودر شده، تو عمدی میگی اگر فلان، اگر بما. یعنی الان مثلا تسلا داری میدی به خانواده های داغدار؟ یعنی حرف الان یعنی مثلا چی؟ یعنی که ما بیورزگی خودمان رو بیان بگیم اگر ما ارزمه داشتیم شما جبون از دست نمیدادیم. ما به شما تسلیت میگم، ما از شما معذرت میخوام. فقط همه خواستم بدونین که یک نفرم که اگه شده بشه توی آب و خاک هست که شرمنده شمایه. شرمنده تونه که اینقدر درین ستم میبینین و ما فقط نگاه میکنیم. یا قبلا همین رو تکرار کردیم که همه شهروندان در سراسر دنیا، تمام ایرانیان به فکر فاجعه بندرعباس و جانباختگانش و خانواده‌هایی که عزیزانشون از دست دادن هستن، به غیر از خود جمهوری اسلامی. و آخرین شهروند تحلیلگر امشب ما صحبت از اتحاد میکنه. ایشون معتقده که در واقع شعار نرم دادن چاره‌ای رو درمون نمیکنه. شبکه خوب من و تو، من روی صحبتم با هموطنای عزیزمه. آخه ما چه مردمانی هستیم که نه داخل ایران نه خارج از ایران ما بی اتحاد نداریم. یا آخوند دیگه باید با ما چیکار کنه که نکرده؟ جوونامون یا تو سینه قبرستون خوابیدن، یا تو بند و زندونن، یا تو غربت آواره این کشور اون کشورن. برای یک آخوند ایران و ایرانی مهم نیست. فرقی براش نمیکنه تو فقر و گرسنگی بمیری یا تو درد و رنج زنده بمونی.
ما باید با هم یه اتحاد داشته باشیم. اتحاد تنها رمز پیروزیه. ایران یعنی کرد، لر، بلوچ، بختیاری، مازنی، آذری، ترک، ترکمن، گیلک، تالش، پارس، همه اقوام و اقشار جامعه با هر رنگ و گویشی. این یعنی ایران. تا وقتی که ما اتحاد نداشته باشیم هر روز همین درده، هر روز یه خبر بد. روز چهارشنبه سوری که میشه انواع اقسام ادوات نظامی و ما میاریم داخل خیابون رو هم امتحان میکنیم، ولی توی اعتراضات یه سنگ پرت نمیکنیم طرف نیرو انتظامی. شعار این که استاندار محترم حمایت دیگه جواب نمیده. تنها شعار باید شعار سرنگونی باشه. بازنشسته، کارمند، بازاری، معلم همه یه جا باید پاشن، پشت هم باشیم. تنها راه اتحاد و حمایت از شاهزاده است. به امید آزادی. ممنونم از شبکه خوب منتون. بله، قبل از اینکه با شما خداحافظی کنیم باید تشکر کنیم از تمامی گزارشگرانی که در تهیه این بخش همکار و همراه ما هستن. اگه شما هم تمایل دارید ویدیوتون رو به بخش گزارشگر بفرستید، میتونید از طریق تلگرام و واتساپ به شماره که زیر صفحه میبینید 2044 75 90 899 999 برامون ارسال کنید. ما منتظر دریافت گزارش‌های شما هستیم. سپاسگزاریم از اینکه تا این لحظه همراه ما بودین. اینجا ما از گزارش ها مرخص میشیم، اما من و توهاب ادامه داره و دوستان پس از یک درنگ کوتاه در انتظار شما هستن تا شنبه.